Tonight, I'm inviting you inside a real Iranian house party. No politics, no media narrative, just real life in Iran. Tomorrow, guests are coming to our home, and Iran, that is a very serious thing. Right now, the apartment is a mess, but that is about to change. In Iranian culture, guests are deeply important. People clean the whole house, prepare carefully, and try to make guests feel completely welcome. When guests come over in Iran, people usually buy a lot of food, probably too much food. پنیری چیه؟ موزارلا پیچیه ولی خیلی پنیر خوشمزه ای نیست واسه اونایی که پنیر ملو دوست دارن خوبه. هم داریم پنیر دیپ هم داریم. دیپ چیه؟ نمیدونم ولی دیپ خوشمزه است. چدار و اینا دیپ یعنی فکر کنم مثلا فشرده شده. ازش کنه دیپ؟ نه. اینا خوبه. آره آه محمد گرمه. اگه گرمه باشه چیکار کنیم؟ این پنجره بسته است؟ این پنجره بسته است؟ نه خنک میشه مطمئنی؟ نه اینجا کاش بس موقع سلوک کردیم هر دفعه رو اینجا باشه 8 همت ببخشید از کرج شروع میشه تا تهران از کجا همتی بعد اومده گرفته خوابیده یه روز خوابیده خب یه روز مهمون داریم ما
Actually, feeding guests is almost a love language. There is always this quiet moment before guests arrive. نون آماده ای دارم. اینجا هم مشکل داره ما این روبرو پارک کردیم. الان مشکل نیست. من زیر همین ساختمون یکی از همسایه‌هاتون عبالا گفتش که نذارید ما نمیتونیم بیایم بیرون مگه الکی گفت. راست میگه. تا ماشین خودمون می‌خواد بیاد بیرون. نه آخه جلوش بسته نبود. نه روبروی ما پارک کردیم، روبرو در بود که جلوتر. ببین یه ذره جلوتر بعد از پارکینگ شما که میای بیرون 2 متر خالیه بعد یه نفر. واسه زمین. نه ها؟ روز بیارم پارکینگ. که دورش هست لازمه یه پنجره است همینش نیست ما هم اون که ازش می‌خریدیم مشکل نداره اون که ازش می‌خریدیم نیست قطع کنید کانال یوتیوب داره. And now you know what Iranian hospitality feels like. Tonight, you were our guest too. Thanks for watching and your support. Don't forget subscribe us. See you later.